चाहत तू मेरी पहली, पहला है प्यार मेरा, तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा, हर पल रहे साथ तेरा, हाथों में हो हाथ तेरा। तू आशिकी मेरी कब से, मेरी इल्तिजा है यही रब से, तू ही मिले मुझे हर जगह, मेरे खुदा मेरे खुदा. حاج من خیلی خستم، میرم استراحت کنم. منم خیلی خسته شدم، سرمم خیلی درد میکنه. پس بهتره بری اتاقت و راحت استراحت کنی. نه، اول باید قهوه بخورم. تو هم میخوری برات درست کنم؟ قهوه؟ نه آره پس بفرست اتاقم. خیلی خوب. سلام علیکم مامان. علیکم سلام. مامان آیزا، شما بعد نماز نخوابیدی؟ وقتی بچه هم همه شب رو بیدار بودن من چطور میتونم بخوابم؟ آره مامان، راستش اون مادر و دختر اینقدر تنها و غمگین بودن که نشد تنهاشون بذاریم. واسه همین من و اسکندر پیششون موندیم. کاری خوبی کردین. وقتی یکی تنها باشه و اتفاق بدی بیفته، چند ساعت دلداری یه نفر هرچند نمیتونه غماشو از بین ببره، ولی حداقل حس بی کسی نمیکنه. آره، شوهرشون فوت کردن، هیچ کسا نداشتن، واسه همین اونجا موندیم. دوتاشون تنها بودن. اشکالی نداره دخترم، کاری خوبی کردین که موندین. حالا برو چند ساعتی استراحت کن بخواب. باشه، ولی اول باید قهوه بخورم. داشتم میرفتم قهوه درست کنم. نیازی نیست، من الان میارم تو اتاقت. تو برو استراحت کن. ممنون مامان، میرم دستامو بشورم. شما هم زود قهوه رو بیاری. باشه دخترم، برو. آخه کدوم مادر و دخترین که تو این موقعیت سخت تنها موندن و هیچ فامیلی هم ندارن. مامان، چرا بابا تنهامون گذاشت؟ مگه اون نمیدونست که به جز اون هیچ کسی رو نداری؟ دخترم، وقتی خدا یکی رو صدا بزنه دیگه هیچ کسی نمیتونه مانعش بشه. باباتم خدا صدا زد، ولی مامان خدا خودش میدونست که به جز بابا هیچ کیو نداریم. پس چرا بابامو پیش خودش برد؟ اینجوری نگو دخترم، اینجوری نگو. هر آدمی تو تقدیرش مرگ نوشته شده. قبل از اینکه یکی به دنیا بیاد زمان مرگش از قبل تعیین میشه و هر روزی که تو این دنیا میگذرونه به روز مرگش نزدیکتر میشه. پس مامان به خدا بگین ما رو هم ببره. نمیخوام اینجا بمونم، ما رو هم از اینجا ببره. نمیخوام زندگی کنم. اینجوری نگو دخترم، مرگ و زندگی ما دست خداونده، ما نمیتونیم کاری بکنیم. اما من نمیخوام زنده بمونم. من اینو نمیخوام زنده بمونم. برای کی؟ دخترم، خداوند ما رو وقتی از عزیزانمون جدا میکنه خودش میاد تکیه‌گاهمون میشه. منو ببین، خداوند هیچ وقت ما رو تنها نمیذاره، هیچ وقت تنهامون نمیذاره. صبور باش دخترم. خیلی خوب دخترم، من دیگه میرم نماز بخونم.
مامان چی شد مامان ها؟ هیچی، سرم گیج رفت. شما که از دیروز هیچی نخوردین. میرم آب بیارم. اینو بخورین. بسم الله. ممنون دختر. از دیروز هیچی نخوردین. از دیروز هیچی نخوردم ولی هنوزم زندم. مامان لطفاً از این حرفا نزنین. اگه چیزیتون بشه چی؟ دخترم هیچیم نمیشه. آدم نه از گرسنگی میمیره نه از غم. مرگ به خاطر این چیزا نمیاد. وقتی زمانش فرا برسه آدمو توی یه ثانیه میگیره و میبره. مامان لطفاً اینجوری نگی. لطفاً. زندگی کردن از مردن سخت تره. بعدش هم مگه نگفته بودیم که برای تحمل درد و رنج به انرژی نیاز داریم؟ درسته. من نماز بخونم بعدش با هم غذا میخوریم. تو هم میخوری دیگه نه؟ بریم. چیه؟ شما نمیایین تو؟ نه آیزا، من باید برم بیمارستان، عمل دارم. داداش دانیال، حداقل تو با هم بیا. اونم با خودت بیار. باشه. ولی سعی کن زود بیای. بریم. در زدن؟ کی میتونه باشه؟ حتما یکی از همسایه هست. مامان من باز میکنم. نه دخترم، تو بشین. خودم در رو باز میکنم ببینم کیه. کیه؟ خاله منم، آیزا. سلام علیکم خاله. سلام علیکم. علیکم السلام عزیزم. خاله ما گفتیم صبحونه رو امروز با شما بخوریم. حتما دخترم، بفرما. بیا تو هم بیا تو پسرم. خاله لطفا اینو بگیرین. راستش من دیرم شده، باید سریعتر برم بیمارستان. ببخشید. باشه پسرم، به سلامت. خداحافظ. دانیال چقدر دیر کردی؟ هیچی، خاله در رو دیر باز کرد. از دست تو یکی دیگهش مونده که. ای بابا. الان برمیگردم. زود بیای. دانیال زود بیای ها. بفرما اینجا پسر. بیا بشین. من میرم. کیه؟ منم دانیال.
ببخشید این یکی جا مونده بود. ممنونم. من دیگه باید برم. ببخشید، خداحافظ. रूबरू मेरा हूँ तेरे, यही है दुआ मेरी आँखों में रहे तेरे सपने सदा, मेरी आँखों में रहे तेरे सपने सदा, रूबरू मेरा हूँ तेरे, यही है दुआ. خاله، تو خونمون وقتی راجع به مرگ عمو شنیدن خیلی ناراحت شدن. ما بهتون یه حس نزدیکی عجیبی داریم. شما هم لطفاً ما رو مثل خانواده‌تون بدونین. خاله، اگه ناراحت نمیشین یه چیزی بپرسم؟ نه دخترم، بپرس. خاله، من تو بیمارستان شنیدم که شوهر ویدام همین اواخر فوت کرده. آره دخترم، تقریبا نزدیک 1 ساله. خیلی متاسفم. واقعا غم خیلی بزرگیه. اول فوت شوهر ویدا، الانم فوت عمو. دیگه دخترم هرچی رضای خداست. خاله، شوهر ویدا که مطمئناً جوان بوده، پس اون چرا فوت کرده؟ دخترم فقط یه حادثه بود. من نمیخوام در موردش حرف بزنم. حادثه؟ تصادف کرده بود؟ نه، به قتل رسید. ببخشید به این یکی جا مانده بود. ممنون. دوستم داره تنهایی قهوه میخوره. خب برای منم بگیر. ببخشید چی گفتی؟ بگو ببینم، عاشق شدی؟ یعنی احیانا توی آمریکا یکی رو منتظر خودت نذاشتی؟ نه بابا اینجوری نیست. ولی این چیزا زمان زیادی نمیخواد. گفتم که فعلا همچین چیزی نیست. باشه ول کن. خب حالا چون تو میگی قبول میکنم، وگرنه که حال روزت داره یه چیز دیگه میگه.
واقعا؟ خب چی؟ حال و روز هم داره چی میگه بهت؟ این که تو یکی رو دوست داری و خیلی هم درگیرشی. نگران نباش دانیال، باور کن میتونی به هم اعتماد کنی. من دوست صمیمیتم. خیلی خوب. خب میخوام یه قهوه برای خودم بگیرم. تو هم میخوری؟ این قهوه‌ای که تو دستت الان دیگه سرد شده. میخوای واسط بگیرم؟ به نظرم بهتره بریم خونه. همونجام قهوه میخوریم. آره نظر خوبیه. منم خسته شدم. بریم. ویدا، ببین چقدر غذا مونده اینجا. چند تا ظرف بیار این غذاها رو بریزم توشون. بعدش همین ظرفا رو بشور مادر. ها؟ یه گوشم بذارشون که به آیزا پسشون بدیم. باشه مامان. میگم آیزا اینا خیلی آدمای خوبیه. نه باشون رفت آمدی داریم، نه فامیلمونن، ولی بازم تو این دوران تنهامون نذاشتن. مامان، فامیل خودمون با همون چه کارا که نکردن. دخترم، ما از فامیلمون اصلا خیری ندیدیم. اون پیوند واقعا پیوند سستی بود. خب هر کس هر کاری میخواد همون کارو میکنه. آدما خیلی خودخواه شدن. اما عمو جون، یادتونه اون چقدر منو دوست داشت؟ واسه بابا حتی جونشم میداد. ناراحت بودن از رفتن بقیه چه فایده ای داره؟ بعضیا به خواست خدا ما رو ترک میکنن و میرن. بعضی هم بدون هیچ دلیلی ترکمون میکنن و میرن. چرا باید یاد کسی که مراعاتمونو نمیکنه باشی؟ اما ما اختیار خاطراتمونو نداریم مامان. گاهی بی اختیار یاد کسی میافتیم. درست میگی. هیچ کسی این اختیار رو نداره. مامان، من خیلی وقتا یاد عمو جون میافتم. اون خبر نداره که بابا تنهامون گذاشته. اگه از مرگ بابا با خبر بشه خیلی ناراحت میشه. نمیدونم که الان تو سینه داداش سعید قلبی هم هست یا نه. اون زمان که نسبت به ما سنگ دل شده بود، واسه همینم بابات نتونست این رفتارشو تحمل کنه و از این دنیا رفت. خدا خیلی بزرگه. وقتی عزیزای آدم سنگ دل بشن، اون دل غریبه ها رو واسه آدم نرم میکنه. دخترم، فردا سر یه فرصت مناسب به آیزا زنگ بزن و ازش تشکر کن. اون خیلی بهمون کمک کرد. حالا برو اینو بذار توی یخچال. بابا میدونین شوهر ویدا چطوری فوت کرده؟ ویدا؟ ویدا دیگه کیه؟ از همون دختر حرف میزنه که پدرش موقع عمل قلبش فوت کرد. آها آیزا دخترم، شما که بهشون سر زدین نه؟ راستش مادر و دختر خیلی غمگینن. خیلی در حقشون ظلم شده. اون ویدای بیچاره نمیدونم تقدیرش چجوریه. روز دوم عروسیش بیوه شد. من که حتی از فکرشم تنم به لرزه در میاد. داداش میدونستین شب ولیمش بوده که شوهرش رو به قتل رسوندن. چی؟ قتل؟ آیزا لطفاً دیگه بس دخترم. هر وقت ما دور هم جمع میشیم تو همش در مورد اونا حرف میزنی. ببخشید مامان، من فقط میخواستم به بابا و داداشم بگم.
به نظرم الان اون موضوعی که باید با بابات حرف بزنیم در مورد ازدواج تو اسکندره. نه آقا، درست نمیگم؟ درسته، حق با شماست. من باید یه تماس بگیرم. خیلی عذر میخوام، برمیگردم. نظر شما چیه؟ دیگه باید در مورد بچه ها جدی حرف بزنیم، درست نمیگم؟ آبجی نفیسه، ما که به همین دلیل اومدیم. من میرم براتون چای بیارم. خجالت کشید. ولی به نظرم شما اول با دانیال حرف بزنین. نه پسرم، چه نیازیه که با دانیال حرف بزنن؟ اینو از بچگی همو میشناسن و خیلی خوبم میتونن همدیگه رو درک کنن، درسته؟ بین دوستی و درک کردن خیلی فرقه. لازم نیست به اونی که باهاش دوستی حتما ازدواج بکنی. تازه ممکنه که دانیال از یکی دیگه خوشش بیاد. اسکندر پسرم، این چه حرفی میزنی؟ مگه دروغ میگم؟ کجای حرفم اشتباهه؟ خاله لطفاً شما یه بار جدی با دانیال حرف بزنید. نمیدونم این پسر دیوونه چه شده. عجب حرفای احمقانه‌ای میزنه. آبجی، به نظرم حرف اسکندر درسته. باید اول نظر بچه ها رو بدونیم، بعد تصمیم بگیریم. باشه داداش، اگه شما میخواین من ازش میپرسم. میتونم بپرسم چرا از جمع جدا شدی؟ باید به یکی زنگ میزدم. حالا به منم دروغ میگی؟ دروغ نمیگم، مطمئن باش. اما من میدونم که چرا از اونجا پا شدی. وقتی که میدونی پس چرا ازم میپرسی؟ دانیال، بزرگترا دارن تصمیم ازدواجمون رو میگیرن، بعد تو اینجا وایستادی و هیچی نمیگی. آخه چرا تصمیم ازدواج برای ما گرفتن؟ یعنی تو هیچ وقت نمیخوای ازدواج کنی؟ یا با من نمیخوای؟ آیزا ببین، من قبلا هم که گفتم تو خیلی دوست خوبی هستی. این دوستیمون خیلی برام با ارزشه و من اصلا نمیخوام پیچیدش کنم، میفهمی؟ اصلا دانیال، این دوستی برات با ارزشه، ولی من با ارزش نیستم. عشق من چی؟ تو عشق منو نمیخوای. آیزا، من در مورد عشق اصلا فکر نکردم. عشق که با فکر به وجود نمیاد، اصلا ممکن نیست که به وجود بیاد. عشق اینجوریه که یا عاشق میشی یا هم نمیشی. دانیال، تو دستتو رو قلبت بذار و چشاتو ببند. این بچه بازی آخه. همین که گفتم، چشاتو ببند و در مورد من فکر کن. بهم بگو با فکر کردن به من تو قلب چیزی حس میکنی؟ چی رو باید احساس کنم؟ این که دوستم داری. قلبم که بچه نیست که آخه. بچه نیست یا عاشق نیست؟ آیزا ببین، الان
الان باید در مورد کارمون فکر کنیم. این ازدواج آخه یه جوری. یعنی چی الان؟ آیزا، ما هنوز خیلی وقت داریم. زندگی طولانی جلو رومونه. راستشو بگو دانیال، تو ازم زمان میخوای یا دست به سرم میکنی؟ دانیال، نکنه یکی دیگر رو دوست داری؟ نمیدونم، شاید. یعنی قبول کنم که هیچ وقت دوستم نداشتی و به هم فکر نمی کردی؟ پس باشه، درسته. من با مامان حرف میزنم. اون دیگه در مورد ازدواجمون حرف نمیزنه. مواظب باش آخه. الان اینو میگی؟ क्या जुबां से कहूँ कोई सुनता नहीं, क्या सजा दी मुझे, क्या सबक है मिला मेरे मौला से मुझको यही है गिला। जो था मिला वो खो गया, कैसा नसीबा मुझको मिला। من اصلا نمیدونم که به نفیسه باید چه جوابی بدم. ما رابطه و دوستی قدیمی داریم.
اون از فامیلامونم بیشتر برامون عزیزن. همیشه به همون احترام گذاشتن و ارزش دارن و ما داریم باهاشون چی کار میکنیم؟ مامان، من میدونم که این موضوع خیلی براتون سخته، اما راستش من سخت نیست دانیال، بلکه اشتباهه. اگه همچین چیزی می بود آخه چرا از اول به هم نگفتی که نیام اینجا و شرمنده بشم؟ من فکرشم نمی کردم که موضوع یهویی اینقدر پیش بره، حتی به ازدواج برسه. آخه راستشو بخوایم من فکر میکردم همینجوری اومدیم، همونجور که همیشه میومدیم. یهویی؟ یعنی چی یهویی؟ این موضوع خیلی وقته که بحثش هست و این دوستی و صمیمیتی که با آیسا داری باعث شده که فکر کنیم شما همدیگر رو دوست دارین. نه مامان، اون همیشه دوست منه، دوست من خواهد بود، اما من نمیتونم باهاش ازدواج کنم. کافیه، این مزخرفات دیگه نگو. این بی غیرتیه. با یه دختر دیگه دوستی، بعد میخوای با یکی دیگه ازدواج کنی؟ مگه ما اصلا تو فامیلمون همچین چیزایی داشتیم؟ خیلی خوب، حالا یه کاریش میکنم، شما نگران نباشید. دانیال پسرم، من دیگه بهت اعتماد ندارم. من این آدمای نجیب و با اعتماد به تو نمیتونم بلا تکلیف بذارم. شما نگران نباشین، بالاخره یه راه حلی پیدا میکنم دیگه. دانیال، من اصلا نمیدونم که الان جواب نفیسه رو باید با چه رویی بدم. مادر پسر بودن به این معنا نیست که من دل یه مادر دختر رو بشکنم. चाहत तू मेरी पहला है प्यार मेरा, तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा, हर पल रहे साथ तेरा, हाथों में हो हाथ तेरा। तू आशिकी मेरी कब से, मेरी इल्तिजा है यही रब से, तू ही मिले